هشت گونه روی های ریمانی فشاره راجب خط افکنشی یه بخش صحبت کردیم، راجب صفحه افکنشی صحبت کردیم، گفتیم صفحه افکنشی مختلف یه رویه دو بعدی مختلفه که حاصل از رویه ریمانی نیست. حالا برمیگردیم به مطالعه رویه ریمانی، رویه های ریمانی فشردن خب راجبش مطالعه کنیم. از طرفی گفتیم که هر رویه ریمانی یه خمینه دو بعدی سی اینفینیتی جهت پذیره، اما درباره رویه های ریمانی فشرده چیز بیشتر میشه گفت. یه همچین قضیه هست. هر رویه ریمانی فشرده دیسمورف وابریک توی تعریف روی ریمانی اینکه ساختار مختلف باید بپذیره رو گذاشتیم، یعنی روی ریمانی یعنی خمین مختلف یه بودی، ولی حالا فشردهش میدیم. حالا یعنی چی؟ عرض شد که چنبره جستراخه یعنی چی؟ یعنی با جمع همبند جیت چنبره معمولی به دست میاد. چنبره معمولی یه خمینه سی اینفینیتی، خمینه سی اینفینیتی رو میشه جمع همبند کرد، خمینه سی اینفینیتی به دست آورد. ولی سوال اینه که چرا این ساختار مختلف داره؟ یعنی که رویه های ریمانی فشرده با جینس جی چرا وجود دارن؟ اگه وجود داشته باشن همشون این شکلی هست، دیفیومورف هست، این ساختار سی اینفینیتیشون یکی، ساختار مختلفشون که فرق داره. مثلا چنبره ها میدونیم همه اسوان زبدار اسوان، مثلا برای حالت جی مساوی با صفر فقط ما کره رو داریم، استو رو داریم، برای حالت جی مساوی با یک فقط تورس رو داریم. همه کرات با هم دیفیومورف هم، همه چنبره ها با هم دیفیومورف هم، ولی ساختار مختلف چنبره ها یگانه نیست، ولی ساختار مختلف روی کره یگانه است. ساختار حقیقی یگانه، ساختار حقیقی یگانه و ساختار مختلف بسیار. این جی رو بهش میگن گونه روی ریمانی، این جی رو گونه روی ریمانی فشرده میگن. خب انگلیسیش میشه جینس، بعضی لهجه دارن میگن جینوس، ولی اونم درسته، ولی لحجه دارم ترکیشه دارم.
مستر هندس جبری ما میگفت جیمز ولی ترک هم بود حالا نمیدونم لحجهش انگلیسی یا لحجه ترکیه ولی نه جینس بکنش ساختارهای مختلف بسیاری که رو تیدو هست میشیدید که اینا همه شو تنازل یک به یک دارن تنازل یک به یک دارن بزنید اینجوری رو بنویسن الغا میشن از ساختارهای مختلف سی تقسیم برای یه لطیست که این لطیستی رو ما تو آزد دادی اینو قبلا گفته بودی اثبات هم نکرد پس همه گروهی های ریمانی جینس یک ساختار گروهی مختلف دارن ساختار گروه مختلف یعنی چی؟ یعنی جمع گروه یه نگاشت تحلیلیه پس این همیشه گروه هم تیدو روی ریمانیمون همیشه ساختار مختلط گروهی داره چیه مختلطه؟ یه گروه لیه مختلط یک گروه هم بله یه بار نمیشه این توضیح بدید که چجور گروه شد چجور گروه شد؟ سی گروه تقسیم برای زدو کردیم خارج از اسمه دو تا گروه جا به جایی میشه یه گروه چون هر ساختار مختلفی رو میشه اینجوری به دست آورد همشون همین ساختار مختلف ساختار گروهی داره خیلی خوب بله اینکه اینا رو فقط الان راجع به تیدو گفتید برای چی بود؟ برای تیدو حالت جینس یک بود ما هنوز روی ریمانی جینس دو نساختیم یه دونه هم مثال نداره ما فقط اول بذاریم مثال های جینس یک رو بررسی کنیم بعد کم کم جینس های بالاتر بسیم منظورم جی سف میگنی شما همون فلش زدید برای جفتشون بود نه برای اینه فرق جی سف یه گانه ساختار رو یه ساختار رو مختلف بیشتر پس یه گروه با هر ساختار مختلف با هر ساختار مختلف خیلی خوبی تمرین بگم تمرین یک با چند بار ریچی کردن یک رویه ریمانی یک رویه ریمانی با گونه جی میتوان یک رویی بدون سوراخ همبند بدستم یک رویی بدون سوراخ همبند بدستم یعنی بدون سوراخ میشه هوموتوپیتی تریویال یعنی بشه به طور پیوسته کرد یه نقطه مثلا واسه چنبره چند تا چند بار بپکنی؟ جم؟ کی میگه دو تا؟ من یه دو رو میشنم ولی دهنم نمیبینم دو تا برای یه دونه کمرشو میبریم یه دونه دستشو میبریم اینجوری برای چند بره یه دونه دستشو میبریم یه دونه کمرش رویمون تقریبه به مستقیم اون وقت بدون سوراخ اگه یه دونه از این بارش رو انجام ندیم حالا برای سوال میشه که این تعداد به حسب جی به دست بیاریم میشه به دست مثلا اگر یه همچین شکلی داشته باشیم اون دوتا ببریم غیر قابل قبوله خیلی قابل قبول خیلی قابل قبول من همیشه من جده چی میدازه؟ بوغرم بوغرمون همیشه یه خیلی قابل دیدیم بوغرمون تنها؟ همیشه یه خیلی قابل خیلی خوب
هر سوراخ میشه با اضافه کردن یه دسته به کره اضافه کرد. یعنی اینکه یه کره بگیریم، دو تا دیسک برداریم، یه دسته اینجوری باش جمع هم برد کنیم. واسه همین یه روی ریمانی جینس جی انگار که جی تا دسته بهش اضافه کردیم به کره. این با جمع همات فرق داره، دسته دو طرف داره، جمع همات فقط یه دفعه. تمرین دو، آیا می توان به رویه های ریمانی غیر فشرده نیست مفهوم بومی نسبت داد؟ به خمینه های سی اینفینیتی دو بودی غیر فشرده چطور؟ چرا اینا جدا کردن؟ چه فرقی دارن سی اینفینیتی دو بودی؟ میتونن جهت ناپذیرن باشن؟ بخش تازه همین فشرده هاش هم باز ما میتونیم این سوال رو بپرسیم دیگه، چون خمینه های دو بعدی سی اینفینیتی فشرده هم داریم. خمینه های دو بعدی سی اینفینیتی فشرده که ساختار مختلط نمیپذیرن، مثلا بطری کلان، بطری کلان بله اگه جهت پذیر باشه. سوال رو جلسه دیگه شما گفتین یه چیزی که ساختار مختلط داشته باشه چون که صورت لوکالی جهت پذیره، پس ما میتونیم یه جهت کلی واسه کل بگیریم، چجوری این جهت کلی تعیین میشه؟ ببین مشکل اینه که dx وج dy dz رو بنویسیم x به علاوه iy، این ترتیب dx وج dy رو مشخص میکنه. یعنی مثلا اگر شما یه dz dx وج dz دو داشته باشین جای اینا رو عوض کنین، هم dx بهت به دوتا بپره هم dy بهت دوتا بپره، یه دونه بپر بنابراین منفی با منفی میره. این دوتا کاپل بودن dx و dy کنار هم باعث میشه جهت حفظ بشه. بعد تمرین بعدی، تمرین دو سه سه، خط افکنشی یک رویه ریمانی با گونه صفر است که در صفحه افکنشی می نشیند. آیا می توان رویه های ریمانی با گونه بالاتر در صفحه افکنشی مختلط نشان به طوری که نشاندن تحلیلی باشد؟ تمرین بعدی، آیا جمع همبند چند چنبره با ساختار مختلط لزوماً یک ساختار مختلط می‌پذیرد؟
یه تمرین دیگه. تمرین 4. آیا مفهوم گونه به خمینه های مختلف دو بعدی قابل تعمیم است؟ مشخصه تمرین 5 میشه. 5 چش. خیلی یه بحثی هم داشتیم. از یه طرف پیوان آر که مساوی با اسوانه مشابه حقیقیه، چه موجود مختلفیه؟ پیوان سی که اسدوه. از یه طرف اسوان چون گروهه مشابه حقیقی یه توروسه که گروه لیه مختلف. خب حالا سوال اینه که کدوم مشابهت رو ترجیح میدید؟ کدام مشابهت رو ترجیح میده؟ بحث این برای اینه که دور هم جمع شیم بحث مثل چی خوزه. یک را برای معرفی روح لیمونی فشرده به صورت کلنگرانه استفاده از معادلات جبری و ریشه های آنها در پیجوزی است. چجوری معادل جبری؟ میگه یه F X و Y و Z رو در نظر بگیرید توی C X و فرض کنید F چند جمله همگن درجه D باشه. چون چند جمله F همگنه، صفرهای F در پی دو سی خوشتریف، اما ولیو اف خوشتریف نیست، چون که اگه ایکس و وای زد ضرب لاندا بکنی ولیو اف ضرب لاندا به تمام دی میشه، ولی اون جایی که صفره لاندا به تمام دی ضرب میشه مساوی صفر میشه، پس صفر خوشتریف. چرا یه بار دیگه نسبت F لاندا X و لاندا و Y و لاندا Z مثلا لاندا به تمام D F X و Y Z؟ بنابراین اگه F X و Y Z Z باشه F لاندا برابرشان Z باشه. پس اگه روی نقطه از این خطی که از مبدا میگذره تو فضای افکنشی Z باشه رو همه نقاطی Z باشه. X و بگیریم مجموعه همه نقاط x و y z هایی که f x و y و z سر بسر. خوبه؟ ثابت کنیم یه خمینه است. بیاییم u i رو بگیریم اون جایی که x i مخالف صرف بود، یو آی اشتراک ایکس را اسمشو بذاریم ایکس آی. مثلا ایکس صفر میشه یو صفر اشتراک ایکس، میشه مجموعه یک و وای و زد هایی که اف اف بزرگی یک و وای و زد مساوی با صفر. خب ولی برای اینکه ایکسف یوسف اشتراک ایکس خمینه بشه ما یه فرض میکنیم، فرض میکنیم که
ایکس ناتکینه که اینجوری تعریف میشه روند اف به روند ایکس مثل روند اف به روند وای مثل روند اف به روند زد مساوی با صفر. اینا این ریشه در پی دو سی نداشته باشه. خود اتم بیاد صفر باشه، یعنی هم اف و هم همه مشتقات پاره ایش صفر نباشه، یعنی یه نقطه روی اف مساوی با صفر پیدا نشه که همه مشتقات پاره ایش اف صفر باشه. اینو تیگه به تساوی اوله برای چند جمله‌ای های همگه توجه دید. میگه F است یک گیوم سیگما ایکس آی رول F. یعنی بنابراین اگه روند اف به روند ایکس آیا همه صفر بشه، حتما اف هم صفر بشه. بنابراین من میتونم این اف رو پاک کنم. خیلی خوب، میتوان دید ایکس ناتکینه اگر فقط اگر ایکس آی برای هر آی ایکس آی ناتکین باشه، چون ناتکین بودن یه چیزی مربوط فضای مماس یه حقیقت موضعی و ایکس ما اجتماع ایکس آی است. ببخشید این تعریف برای ناتکین بودن رو از همین خمینه های توی فضا افکن توی فضای آفین الهام گرفتیم. بله بله بله، تو یعنی این که میبینیم که ناتکین بودن ایکس آر برای هر آر معادله همین چه فرض ناتکین بودن داره. در واقع اگه یه خمینه ای توی فضا افکنشی نشسته باشه، فضا مماسش رو به جای آن میشه پی امیه، یعنی یه فضای افکنشی مماس بر خودش تعریف میکنه که این معادلات مشترک یه پی ان مشخص میکنه. خب در این صورت ایکس آی و لذا ایکس یک رویه ریمانی فشرده است. بعد در فصل بعد خواهیم دید که همچین ایکسی گونهش وابسته به درجهش دی منهای یک در دی منهای دو دوم. مثلا اگه درجه سه باشه گونه چنده؟ یک. یعنی مثلا یه معادله به شکل وای دو مساویس با هر شرط که در ایش منهای یک در ایش منهای لازم مخالف صفر یک باشه، وقتی همگیرش کنیم میشه وای دو زد مساوی ایکس در ایش منهای زد در ایش منهای لازم زد. این زیر مجموعه پی دو سی یک چنبره میدونه جینسش یکی. بنابراین ما معادله یک چنبره رو پیدا کردیم. ما چنبره ها رو به صورت سی تقسیم بر لازم مشخص کردیم. این یک کل
کرانه نگاه کردن بود. حالا در واقع این برای این داستان مخالف سلف ریکتنس. اینا یه روش کلیه. بخش اون اتحاد بالا همیشه درسته، در چه شرایطی درسته؟ گونه X میشه اون برای خمای هموار ناتکی هموار میشه ناتکی فشارده تو پروژه بیس که با معادله جبری بود و شما این تعریف میکنید میشه دی که جینسی که قبلا تعریف کردیم از این فرمول به دست بیاد با وابسته به درجه است یعنی خمای هم درجه هم جینس آخه هنوز من تعریف قبلیو که مستقیما نیاوردیم توی فضای افکنشی ببینیم چی میشه اگه یه همچین خمی داشته باشیم ساختار مختلف روش الغا میشه گونه داره دیگه با یه ایکس جی دیفیومورف میشه پس جینس رو تو آی ها نگاه میکنیم گونه شو نه تو خود اجتماعی آی ها تو خود پروژکتیو اسپیس این یه خم فشرده است وقتی امبدینگش رو فراموش کنیم یه خم فشرده است یه روی ریمانیه با یه ایکس جی دیفیومورفه پس جینس داره من ثابت نکردم اثباتش احتیاج به ریاضیات بیشتری داره ولی میگه جینسش فقط وابسته به درجه دی همین دی که اینجا هست همین دی که اینجا هست خب تمرین بعدی کسی تو بخشی؟ الان دو تا جینس داشتیم چرا معادله شون بکنی در دیگه؟ بله جینس اون جینس بر جیش برای دو باشه آها مثلا یک مشکل الان اینه که دیمین های یک در دیمین های دو دوم اگه به جای دی چار بذارم میشه چارمین های یک چه سه جینس سه اینجوری به دست میاد ولی جینس دو اینجوری به دست میاد یعنی یه خم هموار جینس سه پس ما داریم جینس هایی که به شکل دی در دی من های دوم هستن عدد مثلثی هستن در پی درست شدن ولی هنوز جینس دو رو درست نکرد تمرین پنج این نشان دارید گونه خبی که با معادله x2 برابر y2 نهایی z2 و 3 با 3 به دست می آید برابر 0 است خیلی خوب این اسمش رو بذارم x حالا که گونه 0 آیا x لزوما یک خط افکنشی در p2c است آیا x از یک خط مختلط از یک در سیسه در یک از یک صفحه مختلط صفحه مختلط زیر فضای مختلط زیر فضای مختلط در سیسه می آید آیا هر خط افکنشی در پی دو سی از یک معادله جبری می آید خیلی اصلا چیزی که معادله جبری نداشته باشه میشه مثال بزنیم آها روی های ریمانی فشرده همشون پروژکتیو همشون توی فاز افکنشی میشینن و هر چیزی که تو فاز افکنشی بشینه طبق قضیه چاپ الجبریکه یعنی با مالی جبری داده میشه ولی تو بعدهای بالاتر رو خمینه های مختلفی وجود دارن که تو فاز مختلف نمیشینن بنابراین الجبریک هم نمیتونن باشن مثالش همون کدایر سرفسه سی دو رو تقسیم بر ضرب کردن در یه عدد مختلف کردیم که با اس 3 ضرب در اس 1 هومومورف میشد اون الجبریک نمیتونه باشه نه پس این آنگاه به بلعکس قضیه دیگه بکنی دیگه اسمش چیه؟
میشینه میشینه؟ آها آره، ولی اون برعکسش از قضیه چابه دست میده که قضیه سنگینی. یک فلسفه کلی هست که یه فلسفه گاگاه، گاگاه مخفف یک مقاله از سره که مخفف جیومتری الجبریک جیومتری انالیتیک، اینو بهش میگن گاگاه، که اونجا ثابت میکنه رده خمینه های عرشبت که انالیتیک یعنی با هولومورفیزم مورفیزماشون باشه وقتی فشرده باشن یا وقتی پروژکتیو هم باشن با رده خمینه های الجبریک جبری یکی، یعنی خیلی اینم باعث میشه که خیلی اثبات ساده بشه، چون بعضی قضایا هست تو رده خمینه های آنالیتیک اثباتش خیلی پیچیده و سخته، مثلا 200 صفحه است، ولی تو وقتی بدونین جبریه تو یکی دو صفحه میشه ساده. ولی مثالایی که از خمای جبری زدیم اینا میشستن توی پی دو است و با یه بود کم نفس بود یک داشتن با یه دونه معادله مشخص میشدن، ولی متصوره که ما به جای پی دو است پی ان سی بذاریم با چند تا معادله اشتراک بگیریم بازی خم جبری به دست بگیریم. حالا پس کارش نمیخواد بکنیم فرض کنید که سی ایک سفر ایک سی ایک تبیس اینو داریم چند جمله های اف یک تا اف این من های یک رو در نظر بگیریم که اینا همگین باشن از درجات مختلف ماتریس روند اف آی به روند ایکس جی که یه ماتریس ان من های یک در ان به علاوه یکه در هر نقطه رتبه ماکسیمال این من های یک
این فرضیه که باید بذاریم تا فضای ماس قشنگی داشته باشه. بخش روزی ماکسیمال من نفتر جانشون بسید منظور که رنگ شده؟ آره رنگ که یه ماکسی انمین هایی در برای قدر اکثر انمین هایی که دیگه میگه رنگش هم انمین هایی سشوای مشاهده یعنی اون نقاط صرف میشن دیگه بله منطقه درجاتشون مختلفه ولی صفرهای این که ویلیفاینده صفرهای بعدی ویلیفاینده یه سری مجموعه میدن اصلاحشون این شرط چی رو تضمین میکنه؟ که ایکس موزن گرافه یک تابع تحلیلی یعنی چی گراف انمه نهایی یک تابه؟ وقتی گراف باشه خمینه است دیگه خمینه نه نه اصلا گراف خب یه تابه معنی داری گراف انمه نهایی یک تابه یعنی یه تابه به سی انمه نهایی آها یه تابه از سی به سی انمه نهایی یه زیر مجموعه یه بودی از سی انمه میشه که سی انم یه بازی از پی ان سی چون گفته موزه حالا مثال تابه تعریف میکنم از پیوان سی به پی سی سی یه امبدینگی ایکس و وایو میبرم به ایکس سه ایکس دو وای ایکس وای دو و وای سه میشه دیدش که تصویر با سه معادله x0, x مساوی با x1, x2 x0, x2 مساوی با x1, x2 و x1, x مساوی با x2 به دست میده ببینید این x صفره ضرب داره x سه میشه حاصل ضرب این دوتا حاصل ضرب این دوتا میشه حاصل ضرب این دوتا x صفر ضرب داره x دو حاصل ضرب این دوتا میشه این به توان دو x یک ضرب داره x سه x یک ضرب داره x سه حاصل ضرب این دوتا میشه این به توان دو بنابراین تصویر در این معادلات صد میکنه ولی میشه دید هرچی در این معادلات صد کنه تو تصویر خیلی خوب میشه دیدش که با دو تا معادله نمیشه تصویر مشخص کرد حتما احتیاج به سه تا معادله تصویر H راشد چه نشون میده؟ جان؟ که با سه تا معادله میشه ساختش چه اهمیت داره؟ آها الان میگم تصویر H یک خم هموار است اما اشتراک کامل نیست چون اشتراک کامل بود یه چیز یه بعدی توی چیز سه بعدی با دو تا معادله باید نماشته باشه تصویر نمیشه با دو تا معادله نماشه بنابراین میگه همه خم های هموار اونجوری نیست که اشتراک کامل باشن فرض اشتراک کامل بودن یک فرضی برای خودش خب
ولی موضعاً با دو تا معادله میشه اینو مشخص. یعنی تو هر نقطه یه همسایگی داره که به طور موضعی با دو تا معادله مشخص میشه. همین سه تا معادله. این اون معادله سوم مال قسمتی تو بی‌نهایت میشه. بنابراین این مسئله رو مطرح میکنه که ما موضعاً اشتراکی کاملا رو در نظر بگیریم. فازه سه‌بعدی مماس بهش میگیم. بله. یا چیزی سه بودی که مماس بهش تو اون نه توی یه باز که میگیری میشه یه سی سه توی سی پی دو تو اون بازه تو سی پی سه سی سه توی سی پی سه تو اون بازه دوتا معادله کافیه تو نقاط بی‌نهایتی که معادله سوم لازمه. بنابراین تو هر بازی دوتا از این سه تا معادله برای مشخص کردن چند جمله ایمون ایکسمون کافی هست ولی کلا با سه تا معادله نمیشه. بنابراین این یک چیزی که بهش میگیم موزن اشتراکی کامل، یعنی هر نقطه یه همسایگی داره که تو اون همسایگی بشه این FIR رو پیدا کرد طوری که این درمی کسید باشه. همسایگی که عوض بشه FIR رو بده عوض کنیم یه مثال دید. یعنی این خط دیگه مفهوم موزن اشتراکی کامل با مفهوم اشتراکی کامل یکی نیست. چیزایی وجود داره که موزن اشتراکی کامل هستن ولی اشتراکی کامل نیستن. موزن اشتراکی کامل بوده نتیجه میده که رویه ریمانی هموار. پس حالا سوال این میشه که آیا با چند تا معادله جبری میشه یه چیز جنس دو درست کرد؟ و اینو ما فعلا باز میذاریم قبل از اینکه به رویه های جنس دو فکر کنیم. اول بینیم چنبرهای مختلف رو تی جنس یک رو بررسی میکنیم. یه دونه جنس سه جنس سه رو میشه مثال بزنیم. آره یه معادله همگن هموار ناتکین درجه سه درجه چهار اگه در نظر بگیریم دیگریش جنسش میشه چهار منهای در چهار منهای دو دوم میشه سه. مثلا آره مثلا ایکس چهار بله بای چهار مساوی زد چهار خب فرمان xn بعد از y مساوی z بده. حالا این چجوری میشه شکل بده؟ دو تا رو یعنی دو تا سوراخ داره بعد دوباره با هم چسبیده هم دیگه شکلش که این شکلی میشه جنسش سه دیگه درست شکلش این شکلی میشه تو پروژکتیو اسکیچ. ولی سوال شما چیز دیگه است. شما میگین نمودارش رو رسم کن. راجب چی داری صحبت می‌کنی؟ راجب خم ایکس چهار به علاوه وای چهار مساوی با زد چهار که میگین جینسش دو میشه چه شکلیه؟ خب مثلا خم مثلا وای دو مساوی با یه چند جمله درجه سه یه همچین شکلی داره که مثلا یا این شکلیه یا این شکلیه ولی معادله درجه چهار پیچیده تره. من نمیدونم شکلش چیه. این نمودار مال جنس دوه گفتیم این جنس یکه وقتی fx مساوی به درجه سه باشه مثلا y2 مساوی با x در x میدونم یک در x میدونم یک دو مثلا اینجوری که باشه معادلش این جنس یک هم خم بیزوی نیست؟ همون خم بیزوی دیگه. خم بیزوی همون چیز دیگه. همون خم بیزوی همون تورس مختلط روی ریمانی همون چنبر است. همون روی ریمانی مختلط هر روی ریمانی مختلط یک خم بیزوی بیزوی خم بیزوی یعنی گروه باشه دیگه. هر سی تقسیم بر لانده هر روی ریمانی سی تقسیم بر لانده است پس خم بیزوی. ولی این شکل تقاطعش با قسمت ریل چی میشه؟ نمیدونم. باید پیچیده بشه. بعد نیست شما با این نرم افزار چند تا معادله مثلا وای دو مساوی یه چیز درجه چهار رو در نظر بگیرید. رقص کنید با مطلب ببینید چه شکلی به دست که ضربه بشه و تغییر بدید. ببینید چه جور کجا سینگولار میشه چه جوری شکلتون تغییر.
اگه پیزین کنید به من نشون بود هر فرض ماماس رو که قطع میکنی یه بود حتما میاد پایین هر فرض ماماس که خودش رو قطع هر اف آی که میگیری یه فرض ماماس داره که نقص بودش یکه اف آی بعدی اشتراک میدی با یه فرض ماماس دیگه اشتراک میگیری میگه این فرض ماماس رو هم منطبق نمیشه یا اشتراکشون زیر مجموعه فرض ماماس دیگه نیست هی بودش کم میشه اینجور فصل بعدی چنبره مختلفه بذاری من رو بگیم من چیزایی که تا حالا راجع به سی تقسیم الان یه لطیس و اینو گفتم میخوام دقیق تر کنم تو حد اول با یه گویه ریمانی غیر از خط افتنشی خوب آشنا شده توپولوژی خارج اسمت نگاشت خارج اسمت پیوسته میشه چون تصویر مرکوس هر بازی باز میشه چون سی همبنده ایکس هم همبند میشه چون این طرف پیوسته از این طرف تصویر همبند هم تصویر پیوسته همبند هم از طرف دیگه
هر باز در ایکس تصویری از یک باز در سی است. مثلا یو زیر مجموع ایکس داشته باشیم، این مساوی با پی منهایی که یو رو بگیریم، پیش رو بگیریم، دوباره میشه پی منهایی که یو بازه، پس تصویر پی منهایی که یو میشه. پس هر بازی تصویری بازه. در واقع پی یک نگاشت بازه، یعنی اگر وی زی مجموعه سی باز باشه اون وقت پی وی هم زی مجموعه ایکس باز میشه. چرا؟ چون پی وی تصویر مرکوسش هست اجتماع انتقال یافته های وی. انتقال یافته های وی هم همه بازن، پس اجتماعش باز میشه. پس پی وی چون تصویر مرکوسش بازه، خودش بازه، پس هر بازی تصویرش بازه. این میشه فاندامنتال دومین. هر نقطه از سی، هر نقطه از سی با یک انتقال توسط عضوی در لاندا در اخمیه. فشرده باشه که بگیم تصویر شده x، پس x هم فشرده. ما این حاصل اون تقسیم نمیشه سی تا. چرا دیگه؟ اگه f و مرزاشو به هم بچسبونیم میشه رامون دیگه. آره من نگفتم که این ایزومورفیسمه که تقسیم بده ایزومورفیسمه، فقط گفتم بوش هست. حالا میخوام بگم که خمینه است. فقط توی مرز یک به یک بودنش از بین میره دیگه. جواب مشکلش فقط رو مرز دیگه بانی. یعنی مثلا آره فقط مشکلش رو یکیشو باز کنیم. آره فاندامنتال دومین اصلا همینه، فقط رو مرز اشتباه امکان انتقال پیدا کرده. شبکه لاندا گسسته است، بنابراین هر نقطه زد که توی زد صفر که توی سی بگیریم یک گولی به مرکز زد صفر و شا اپسیلون وجود داره، یک گولی کوچیک وجود داره به طوری که هیچ دو نقطه گول
انتقاله گاما و همون تنه نمیشه. بنابراین نگاشت پای تحقیق به دی از دی به پای دی همانه. یعنی یک به یک پوشاک باز و پیوسته. حالا که اینجوری شد، پس این نگاهش پی لوکال هومومورفی نه فقط بازه، بلکه تمام ریختی موزه است. حالا میخوام یه نقشه بدیم. نقشه رو چجور میدیم؟ میگه برای هر زدی من میتونم یه دی زدی درست کنم، پای دی زد رو بگیرم مپ کنم به دی که معکوس همین نگاهش پای باشه. پای درست دی زد معکوس اما گفته بود دیگه اسم اینو بذارم دی زد. این میشه نقشه هول زدی که توی سی هفت برنام داره. باید نشون بدیم این نقشه ها هماهنگن. اگه فی آی باشه فی زد آی، یو هم باشه پای دی زد یک اشتراک پای دی زد دو، فی دو و فی یک منهای یک میشه فی دو فی یک منهای میشه پای، میشه فی دو پای. خیلی خوب اسمی میزنیم تیه زد. باید بگیم نگاهش به تیه زد تحلیلیه. اولا که پای بگیریم فی دو مازن پای منهای یکی، بنابراین اگه پای بگیریم از تی زد مصاحبه زد مصاحبه ببخش پای پی زد این در واقع مازن پی منهای یکی پی و زده دیگه. اگه ازش پای بگیریم مصاحبه زد. بنابراین تی زد منهای زد متعلق به لامدا ولی لامدا گسسته است، تی پیوسته است، بنابراین این مجبور ثابت باشه. ببخشید موضع ثابت مساوی با سی، پس تی زد زد بالا سی خود. پس هر فی یک و فی دو همه هنگه. پس ایکس با یک رویه ریمانی فشرده با گونه یکه که به عنوان یک خمینه دو بزدی سی اینفینیتی حقیقی همون چنبره تی دوه و از به هم چسبوندن مرزهای متوازی و از دام به دست میده. این اف رو بهش میگه دامنه بنیادی. دامنه بنیادی یا فاندامنتال دامین. فاندامنتال دامین چی؟ بقیه 25 نفر بودن همین درس رو حذف کردن؟ فقط همین رو بودیم.
خب اون وقت یه جوری بهشون اطلاع بدی هر کی درس داره بیاد دیگه، برای اینکه من تو نمره دادن تاثیر داره دیگه. خیلی ببخشید، ولی اینجا اینا فضای پوششی نمیشن دیگه، درسته؟ چون توی مرزایی سی فضای پوششی ایکس میشه. میشه؟ آره دیگه، سی هم لوکالی هومیومورفیزم میشه و هم سیمپلی کانکتد، پس فضای پوششی میشه. آها این دو تا نتیجه میدن. بله. بله. بعد چجوری میگیم که کلا تحلیلی این ما متوجه نشد؟ اگه موزن تحلیلی پی زد من های زد روی فی یک یو که یه باز هم بندی باشه تصویرش هم بنده، ولی توی لاندا میفته. یه چیز هم بند توی یه چیز گسسته مجبور ثابت میشه. میدونم. خب اینکه موزن ثابت، اینکه موزن چه زده بده به سی، موزن یه تحلیل تی به فی یک یو شد داده برسه. و تحلیلی بودن کلش رو می‌خواستیم، یعنی تو همون نه ما می‌خواستیم نگاش ترانزیشن فی دو و فی یک منهای یک از اینجا به اینجا فقط تحلیلی باشه، موضوع کافی بود. اگه یه فی یک دیگه داشته باشیم یه فی دو دیگه داشته باشیم تی هم اصلا یه چیز دیگه چیزی هست که باید راست میگیم. اینجا اسمش رو باید میذاشتم تی یک یا تی فی یک و فی دو. چون به هر نگاشت ترانزیشن یه دونه از و ساختار مختلف که به ایکس نسبت دادیم وابسته به انتخاب شبکه لاندا یا که اینجا گذاشیم. اگه شبکه لاندا را عوض کنیم ساختار مشابه همین کار رو در ابعاد بالا میشه انجام داد. در ابعاد بالا چنبره تی ان یه کوشنتی از سی انه، ساختار مختلف اون از سی ان ال باشه. یعنی فضای پوششیشو میگیریم میشه دیگه که همون سی ان ساختار مختلفی که الگاه میشه وابسته به لتیسی میشه که ما انتخاب کردیم و بازم ساختار گروهی داریم. پس اگر سی ان رو تقسیم بره یک زد تقسیم زد لاتیس رنگ دو این زد تقسیم بر زد به تمام دو این بکنیم یک چند بره این بودی مختلف میشه تی این مختلف، یعنی این چه چند بره دو این بودی همین و ساختار چند بره مختلف یه لزومن حاصل ضربه یه سری الیپتیکر نیست، یعنی یه سری تی این رو در هم ضرب کنیم یه ساختار رو حاصل ضربه اقام میشه، ولی هر همچین چیزی لزومن حاصل ضربه این نیست. میتونیم شرطی پیدا کنیم که گاما باید لاندا باید داشته باشه تا بشه؟ جا شرطی وجود داره که برای لاندا بذاریم و نتیجه بده که همین ساختار میشه؟ فی یک زد تا تی آره دیگه باید دیکامپوز بشه لاندا با امبیدینگی چیزی دیکامپوزیشنی از سی این به صورت دیرکسام سیا وجود داشته باشه که لاندا دیکامپوزیشنی از لاندا آیا توصیه لاندا آپر دو ام به توان نیست، یعنی زد به توان دو ام، یعنی رن رتبش دو ام. تمرین یک نشان دهید حاصل ضرب دو چنبری مختلف یک چنبره مختلف دو بودی است. در مورد قانون گروهی تی چهار چه میتواند؟ چنبره مختلف تی چهار دو بودی است. آیا قانون گروهش آیا
قانون گروهی تیچار همون دیرکسام قانون گروه های اون دوتا چنبره است یا نه فرق؟ لزوما وجود داره روزوما چی وجود داره؟ گروه قانون تعریف روی هر تیم آه جمع دوتا چنبره میشه دید که میشه سی برابر سی تصویر لطیز برابر لطیز قانون گروهش هم جمع همینطور بیشه چنبر مختلط رو با معادلات جبری در پی ان نمایش داد. تمرین دو دادگی دو زد مساویس با اچ زد رو در نظر بگیم. نه بزن اینجور بریز دادگی دو مساوی اچ زد رو در نظر بگیم اون وقت همگینش کنیم و فرض کنیم که H چند جمله مختلف با ریشه های متمایزه نشان دهید X روی هموار روی ریمانی فشارده روی هموار گفتیم هر خط جنس یک میشه با دبلیو دو زد مساوی با یو در یو منهای زد در یو منهای لاندا زد به دست در لاندا مخالف صفر خم هموار گونه یک رو بهش خم بیضوی میگن خب این یه نمایش کلنگرانه است ولی یه چیز اینجا پنهان شد در این نمایش جبری خم بیضوی ساختار گروهی پنهان شد دیگه مثل وقتی که سی تقسیم بر لاندا رو نوشتیم معلوم نیست که ساختار گروهی چجوری رو این القا میشه بنابراین خیلی مهمه که تو این نمایش کلنگرانه ساختار گروهی رو بگیم چه هندسی چه جبری و این کار رو آبل کرد که مربوط به خمایی بیزن باشه دوست دارم شد اما اجزه چیه؟ بله تو تعریف اجزه دوی چند جمعه یه مختلف باری شاید متمایز است خب بعد الان اجزه دو بیاریم این بعد بازم چند جمعه میگه نه؟ نه الان باید این رو همگینش کنیم یعنی مثلا اینجا میشه دابلیو دو یو میشه اجزه دو یو درجه H رو اینجا مشخص نکردیم؟ درجهش هر چی باشه تو هر جمله درجاتش متفاوته همگن نیست یو آیی یو بتوانه آیایی متفاوت به تو هر جمله بذاریم تا همگن سازه بشه شکل خمه بیزاری هم که رست کردیم کجا بود؟ خیلی خوب، به جز چنبر مختلط رویه های دیگه ریمانی هم هستن که ساختار گروهی دارن اما فشرده نیستن مثلا تمرین سه، سی ستاره یک گروه لیه مختلط هست با عوان زر که رویه ریمانی پس خیلی جاها به جای چنبره میخواد اسوان که گروهه به جای سی ستاره میذاره توی گروه های دی این کار میکنه بله
جان گروه دی یعنی یه خمینه، یه خمینه سی انفینیتی انبودیه که قانون جمعمون پیوسته است. سین مشتق پذیره قانون جمع به عنوان یه نگاهی از این نظر داریم به اون x زد به x به x وارون هم بسته وارون هم بسته جمع گروه ها هم جمع گروه جمع نه دیگه عمل جمع از x زد به x به x که x رو با یه میبره به x به علاوه با این نگاشت از اینجا به اینجا تعریف هم جمع منخواست به عمل گروه عمل گروه سی ستاره یه دنکه جالب اینه که اسوان زیر گروه سی ستاره است یعنی این یه دلیل طبیعی تر بودن این میشه که مشابه مختلف اسوان سی ستاره بشه ولی یه اتفاق بعد که میفته اینه که اسوان فشرده است سی ستاره فشرده نیست یعنی ما یه چیزی رو از دست میدیم وقتی مشابه مختلف رو در نظر میدیم پس از طرفی اسوان گروه مشابه مختلف سی ستاره است از طرفی اسوان پیوان آر مشابه مختلفش پیوان سی کمون کاره نیمان اما اس دو دیگه ساختار گروهی نداره از طرفی سی ستاره فشرده نیست اما چنبر هم فشرده است هم ساختار گروهی داره ولی برای چنبر چی بود؟ این بود که ساختار مختلف یگانه نداره سی ستاره ساختار مختلف یگانه نداره ولی چنبر ساختار مختلف یگانه نداره بنابراین چون چنبر خود آداد نداریم از بین این چنبر یکی انتخاب کردن غیر طبیعه بنابراین اگه چنبر هم مشابه مختلط اسوان بگیریم بازم دوچار مشکلاتی هستیم اگه چنبر رو شما مشابه مختلط بگیریم دوباره اسوان دوش میشیم چون چنبره قانون گروهیش اسوان زدار اسوانه پس این اسوان به عنوان زیر گروه زیر مجموع تیوانه هست همونطوری به عنوان زیر گروه زیر مجموع چی ستاره و اگه کره لیمان هم بگیریم این نقطه در بی نهایت خط ریه رو در نظر بگیریم صرف رو یک واسید رو میرید تا بی نهایت این یه اسوان هست یعنی بنابراین اسوان توی نه به طور گروهی ولی به صورت توپولوژی توی استوری کره ریمان میشینه پس همه این آنالوگای اسوان شامل اسوان هم به طور طبیعی یه نکته خیلی جالب وجود داره اونم اینه که اگه یک چنبره تکینه در نظر بگیری این اسوانه رو جمع کنی بکنی یه نقطه یک چنبره تکینه در نظر بگیری اون نقطه سینگولار رو حذف کنی این نقطه رو حذف کنی چیزی که میمونه همون سی ستاره هست یعنی این سی ستاره حد همه این تیدو هست با این تیدو ها میشه میل کرد به سمت یه جوری میل کرد به روی لیمانی که این دایره نقطه بشه و حذفش کنیم این حالت سینگولار میشه یه الجبر کروهای سینگولاری که بگیریم که روی چیز دیگه نیستن سینگولاری که تکینه رو روی لیمان دیگه نیستن این یه نقطهشو برداری قانون گروه هنوز روش وجود داره ولی همون سی ستاره بنابراین میگه که این تصویر و این تصویر به هم مربوط این دو تا تصویر به هم مربوط این حالت حدی از لحاظ گروهی همون سی ستاره هست یعنی گروهاشون نه از لحاظ ساختار مختلط هم همون برای اینکه این نقطه که بردادیم استوانه میشه استوانه سی ستاره همون استوانه است دیگه اینجاشو شما بکشیم بالا و اونجاشو جمع کنیم با استوانه روش یه ساختار مختلف بیشتر وجود داره اونجا بکنیم هم بازم سی ستاره است این نقطه رو بکنیم بازم سی ستاره است بنابراین حالت حدی این توروسا این سی ستاره است
فصل بعدی توابع تحلیلی روی رویای ریمانی و بعدش هم توابع مرامورف روی رویای ریمانی. ولی من همینجا صبر میکنم که یه باید اول فصل جلسه بچه میکنم.